سلام، میخواهم مراحل اولیه فروش رو به شما آموزش بدهم. مرحله اول، برای کارم ارزش گذاری کنم. مثلا من بهترین شغل را دارم، زیرا در یک کارخانه یا فروشگاه یا حتی بانک کار میکنم که با فروش من فروشنده یا کارمند یا حتی کارشناس پابرجاست. حالا عمل کردن درست به این کار 2 قانون داره. قانون اول، درست ارزش گذاری کنیم. قانون دوم، ارزش گذاری را درست بیان کنیم. این استارت کار شماست. کانال منو سابسکرایب کنید. هر روز در مورد چگونه فروش بیشتر داشته باشیم براتون راه حل میگذارم تا بتوانید چه در کارهای شخصی چه در محل کارتان فرد موفق تری باشید.